بسم الله الرحمن الرحیم. که دا آقای اویز بایی واق بوشدی یا استرالیا است. خاموشیه تمام جای یا کار یا خواه. آقای اویز هم کسته دا موبایل لگیه. آقای اویز گو چیز بگی؟ السلام علیکم تمام ویورز، امیدوارم جور باشین، خوش باشین. امروز کلی آقا در شهر ملبورن یک لحظه واک بشده، کم از موسم خوشگواشی لطف اندوز شونی و شما را هم لطف اندوز کنید. خب یک بیسی که میخواستم بگم در خدمت شما، در این سال که از ایران رئیس شدی طرف کویته، بس اونجا توفیق ملاو شد یک کلاسی و غیره که است شروع کردی برای بچه های یزدان خان سکول والا و پریتای خالی که استاد آواز و خط نمایه و از مو تروی مبین صاحب چیزه نعیم صاحب کلاس که است گرفتی. بعد یک دو کلاس هم در سنتر آقای الیسنین گرفتی و بسیار خوب بود. خواهرها بسیار اکتیو بودن، یعنی اینترست داشتن در درس. بچه هم خوب بود. تقریبا یک ماه کلاس گرفتی، بس از اونجا واپس رفت ایران. کم پرابلم شد، لیکن میخواستم اون چیزی که بگم او این بود که در کلاسیسم ما امسال موضوع مهدویت را شروع کردیم. اراده امیر دارم که پورا همین سال را برای امام زمان علیه السلام معین کنیم و در هر جایی که ما را تایم ملاو شد یا موقع ملاو شد که کلاس بگیری، اینجا ما کلاس درباره امام زمان علیه السلام، درباره ظهور شی، درباره علامات ظهور، درباره سرگرمی های امام زمان علیه السلام، اشکالاتی که یا اعتراضاتی که شده درباره امام زمان، اونها را ما انشالله بیان می‌کنیم. واسه هم که زیاد معرفت امام زمان علیه السلام زیاد مهمه. دیگه مهم چند روز که منجی بود، یک تقریبا 20 روز میشه دیگه ویزن 20 روز میشه ما چند کلاس گرفتیم مختصر. دیگه ما گفتم درباره امروز کلاس که است از آقای ویزم دو چند چیز پرسان کنم که این کلاس چطور خوبتر شونه و چی کار شونه و چطور جذب کنی. خب آقای چیزه. السلام علیکم. باز مؤمنین و مؤمنات، معرفت جو که واقعا بسیار اهم است برای هر مؤمن و برای هر زمان مردم عایشی. اگر ما در این زمان برای امام علیه السلام خبر نباشی و در اینمیتر در حالت جاهلیت برقرار باشی و خدا نخواسته عاقبت از ما بسیار خراب و خطرناک میشنه. لذا این بسیار اهم درس است و ما از تمام متوسط هستیم که زیاد سے زیاد شرکت کنیم تاکه ما خود مستفید شونی و خانه والای خورم از این چیز بتنی که فایده بینی. خب برادران، در همین قسم مطالب که عرض کردم خدمت شما و آقای ویزم که گفت اهمیت کلاس را، خصوصا در این زمان ما بسیار ضرورت داریم که کلاسیسی امام زمان علیه السلام را داشته باشیم، چون ممکنه غیبت امام زمان طولانی شونه. در روایات هم غیبت امام طولانی میشه دیگه. اونجا ما باید اشکالات یا اعتراضات را که باید طرفش توجه بدیم و سیتیسفای کنیم نسبت به امام زمان علیه السلام. امیدوارم که ما همزی واقع خون که است که فایده اٹھاو کده باشی. شما در خدای متعال که است می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.